آینه شکسته، نوشته صادق هدایت. اودت مثل گلهای اول بهار تر و تازه بود، با یک جفت چشم خمار به رنگ آسمان و زلفهای بوری که همیشه یک دسته از آن روی گونه‌اش آویزان بود. ساعتهای دراز با نیمرخ ظریف رنگ پریده جلوی پنجره اتاقش می نشست، پا روی پایش می انداخت، رمان می خواند، جورابش را وصله می زد یا خامه دوزی می کرد. مخصوصا وقتی که والس گریزلی را در ویولون می زد، قلب من از جا کنده می شد. پنجره اتاق من روبروی پنجره اتاق اودت بود. چقدر دقیقه ها، ساعت ها و شاید روزهای یکشنبه را من از پشت شیشه پنجره اتاقم به او نگاه می کردم. به خصوص شبها وقتی که جورابهایش را در می آورد و در رخت خوابش می رفت. به این ترتیب رابطه مرموزی میان من و او تولید شد. اگر یک روز او را نمی دیدم مثل این بود که چیزی گم کرده باشم. گاهی روزها از بس که به او نگاه می کردم بلند می شد و لنگه در پنجره‌اش را می بست. 2 هفته بود که هر روز همدیگر را می دیدیم، ولی نگاه اودت سرد و بی‌اعتنا بود، بدون اینکه لبخند بزند و یا حرکتی از او ناشی بشود که تمایلش را نسبت به من آشکار کند. اصلا صورت او جدی و تودار بود. اول باری که با او روبرو شدم، یک روز صبح بود که رفته بودم در قهوه‌خانه سر کوچه مان صبحانه بخورم. از آنجا که بیرون آمدم اودت را دیدم. کیف ویولون دستش بود و به طرف مترو میرفت. من سلام کردم، او لبخند زد، بعد اجازه خواستم که آن کیف را همراهش ببرم. او در جواب سرش را تکان داد و گفت مرسی. از هم یک کلمه آشنایی ما شروع شد. از آن روز به بعد پنجره اتاق ما را که باز می کردیم، از دور با حرکت دست و به علم اشاره با هم حرف می زدیم. ولی همیشه منجر می شد به این که برویم پایین در باغ لوکزامبورگ با هم ملاقات کنیم و بعد به سینما یا تئاتر و یا کافه برویم یا به طور دیگر چند ساعت وقت را بگذرانیم. اودت تنها در خانه بود چون ناپدری و مادرش به مسافرت رفته بودند و او به مناسبت کارش در پاریس مانده بود. او خیلی کم حرف بود ولی اخلاق بچه‌ها را داشت. سمج و لجباز بود. گاهی مرا از جا در می‌کرد. 2 ماه بود که با هم رفیق شده بودیم. یک روز قرار گذاشتیم که شب را برویم به تماشای جشن جمعه بازار، نوئی. در این شب اودت لباس آبی نوش را پوشیده بود و خوشحال‌تر از همیشه به نظر می آمد. از رستوران که در آمدیم تمام راه را در مترو برایم از زندگی خودش صحبت کرد تا اینکه جلوی لونا پارک از مترو در آمدیم. گروه انبوهی در آمد و شد بودند. 2 طرف خیابان اسباب سرگرمی و تفریح چیده شده بود. بعضی‌ها معرکه گرفته بودند، تیراندازی، بخت آزمایی، شیرینی فروشی، سیرک، اتومبیل‌های کوچکی که با قوه برق به دور یک محور می‌گردیدند، بالون‌هایی که دور خود می‌چرخیدند، نشیمن‌های متحرک و نمایش‌های گوناگون وجود داشت. صدای جیغ دخترها، صحبت، خنده، همه صدای موتور و موزیک‌های مختلف در هم پیچیده بود. ما تصمیم گرفتیم سوار واگن زره‌پوش شویم و آن نشیمن متحرکی بود که به دور خودش می‌گشت و در موقع گردش یک روپوش از پارچه روی آن را می‌گرفت و به شکل کرم سبزی در می‌آمد. وقتی که می‌خواستیم سوار بشویم، اودت دستکش‌ها و کیفش را به من داد تا در موقع تکان و حرکت از دستش نیفتد. ما تنگ پهلوی هم نشستیم. واگن به راه افتاد و روپوش سبز آهسته بلند شد و 5 دقیقه ما را از چشم تماشا کنندگان پنهان کرد. روپوش واگن که عقب رفت هنوز لب‌های ما به هم چسبیده بود. من اودت را می‌بوسیدم و او هم دفاعی نمی‌کرد. بعد پیاده شدیم و در راه برایم نقل می‌کرد که این دفعه 3 است که به جشن جمعه بازار می‌آید چون مادرش را قدغن کرده بود. چندین جای دیگر به تماشا رفتیم. بالاخره نصف شب بود که خسته و مانده برگشتیم. ولی اودت از اینجا دل نمی‌کند. پای هر معرکه‌ای می‌ایستاد و من ناچار بودم که بایستم. 2-3 بار بازوی او را به زور کشیدم. او هم خواهی نخواهی با من راه می‌افتاد تا اینکه پای معرکه کسی ایستاد که تیغ ژیلت می‌فروخت. نطق می‌کرد و خوبی آن را عملاً نشان می‌داد و مردم را دعوت به خریدن می‌کرد. این دفعه از جا در رفتم. بازوی او را سخت کشیدم و گفتم این که دیگر مربوط به زنها نیست. ولی او بازویش را کشید و گفت خودم می‌دانم، می‌خواهم تماشا کنم. من هم بدون اینکه جوابش را بدهم به طرف مترو رفتم. به خانه که برگشتم کوچه خلوت و پنجره اتاق اودت خاموش بود. وارد اتاقم شدم، چراغ را روشن کردم، پنجره را باز کردم و چون خوابم نمی آمد مدتی کتاب خواندم. یک بعد از نصف شب بود. رفتم پنجره را ببندم و بخوابم. دیدم اودت آمده پایین پنجره اتاقش، پهلوی چراغ گاز در کوچه ایستاده. من از حرکت او تعجب کردم. پنجره را به تغییر بستم. همین که آمدم لباسم را در بیاورم ملتفت شدم که کیف منجق‌دوزی و دستکش‌های اودت در جیبم است
و میدانستم که پول و کلید در خانه‌اش در کیفش است. آنها را به هم بستم و از پنجره پایین انداختم. 3 هفته گذشت و در تمام این مدت من به او بی‌اعتنایی می‌کردم. پنجره اتاق او که باز می‌شد، من پنجره اتاقم را می‌بستم. در ضمن برایم مسافرت به لندن پیش آمد. روز پیش از حرکتم به انگلیس، سر پیچ کوچه به اودت برخوردم که کیف ویولون دستش بود و به طرف مترو پیش می‌رفت. بعد از سلام و تعارف من خبر مسافرتم را به او گفتم و از حرکت آن شب خودم نسبت به او عذرخواهی کردم. اودت با خونسردی کیف منجق‌دوزی خود را باز کرد و آینه کوچکی که از میان شکسته بود به دستم داد و گفت: آن شب که کیفم را از پنجره پرت کردی اینطور شد. می‌دانی این بدبختی می‌آورد؟ من در جواب خندیدم و او را خرافات پرست خواندم و به او وعده دادم که پیش از حرکت دوباره او را ببینم، ولی بدبختانه موفق نشدم. تقریباً 1 ماه بود که در لندن بودم. این کاغذ از اودت به من رسید. پاریس، 21 سپتامبر 1930. جمشید جانم، نمیدانی چقدر تنها هستم. این تنهایی مرا اذیت می‌کند. می‌خواهم امشب با تو چند کلمه صحبت کنم، چون وقتی که به تو کاغذ می‌نویسم مثل این است که با تو حرف می‌زنم. اگر در این کاغذ تو می‌نویسم مرا ببخش. اگر می‌دانستی درد روحی من تا چه اندازه زیاد است، روزها چقدر دراز است، اغلبک ساعت آنقدر آهسته و کند حرکت می‌کند که نمی‌دانم چه کنم. آیا زمان به نظر تو هم اینقدر طولانی است؟ شاید در آنجا با دختری آشنایی پیدا کرده باشی، اگرچه من مطمئنم که همیشه سرت توی کتاب است، همانطوری که در پاریس بودی، در آن اتاق محقر که هر دقیقه جلوی چشم من است. حالا یک محصل چینی آن را کرایه کرده، ولی من پشت شیشه هایم را پارچه کلوب کشیدم تا بیرون را نبینم، چون کسی را که دوست داشتم آنجا نیست. همانطوری که برگردان تصنیف میگوید، پرنده‌ای که به دیار دیگر رفت بر نمیگردد. دیروز با هلن در باغ لوکزامبورگ قدم میزدیم. نزدیک آن نیمکت سنگی که رسیدیم یاد آن روز افتادم که روی همان نیمکت نشسته بودیم و تو از مملکت خودت صحبت میکردی و آن همه وعده میدادی و من آن وعده ها را باور کردم و امروز اسباب دست و مسخره دوستانم شدم و حرفم سر زبان ها افتاده. من همیشه به یاد تو والس گریزری را میزنم. عکسی که در بیشه ونسن برداشتیم روی میزم است. وقتی عکست را نگاه میکنم همان به من دلگرمی میدهد. با خود میگویم نه، این عکس مرا گول نمیزند. ولی افسوس، نمیدانم تو هم معتقدی یا نه، اما از آن شبی که آینه‌ام شکست، همان آینه‌ای که تو خودت به من داده بودی، قلبم گواهی پیش آمد ناگواری را میداد. روز آخری که یکدیگر را دیدیم و گفتی که به انگلیس میروی، قلبم به من گفت که تو خیلی دور میروی و هرگز یکدیگر را نخواهیم دید. و از آنچه که میترسیدم به سرم آمد. مادام بورل به من گفت چرا انقدر غمناکی و میخواست مرا به برتانی ببرد، ولی من با او نرفتم چون میدانستم که بیشتر کسل خواهم شد. باری بگذریم، گذشته ها گذشته. اگر به تو کاغذ تند نوشتم از خلق تنگی بوده. مرا ببخش و اگر اسباب زحمت تو را فراهم آوردم، امیدوارم که فراموشم خواهی کرد. کاغذهایم را پاره و نابود خواهی کرد. همچنین نیست، ژیمی؟ اگر میدانستی در این ساعت چقدر درد و اندوهم زیاد است. از همه چیز بیزار شدم. از کار روزانه خودم سرخوردم. در صورتی که پیش از این اینطور نبود. میدانی من دیگر نمیتوانم بیش از این بی تکلیف باشم. اگرچه اسباب نگرانی خیلی ها می شود، اما قصه همه آنها به پای مال من نمی رسد. همانطوری که تصمیم گرفتم روز یکشنبه از پاریس خارج خواهم شد. ترن ساعت 6:35 را می گیرم و به کاله می روم. آخرین شهری که تو از آنجا گذشتی. آن وقت آب آبی رنگ دریا را می بینم. این آب همه بدبختی ها را می شوید و هر لحظه رنگش عوض می شود و با مزه های غمناک و افسونگر خودش روی ساحل شنی می خورد. آن کفها را شنها مزمزه می کنند و فرو می دهند و بعد همین موجهای دریا آخرین افکار مرا با خودش خواهد برد. چون به کسی که مرگ لبخند بزند با این لبخند او را به سوی خودش می کشاند. لابد می گویی که او چنین کاری را نمی کند، ولی خواهی دید که من دروغ نمی گویم. بوسه های مرا از دور بپذیر. اودت لاسور. 2 کاغذ در جواب اودت نوشتم، ولی یکی از آنها بدون جواب ماند و دومی به آدرس خودم برگشت که رویش مهر زده بودند برگشت به فرستنده. سال بعد که به پاریس برگشتم با شتاب هرچه تمامتر به کوچه سن ژاک رفتم. همانجا که منزل قدیمم بود. از اتاق من یک محصل چینی والس گریزری را به سوت میزد، ولی پنجره اتاق اودت بسته بود.
و به در خانه‌اش ورقه آویزان کرده بودند که روی آن نوشته بود خانه اجاره‌ای.